پهلوهای تازه از قراردادهای خیالی وزارت مخابرات و معارف. خیالی این روزها در افغانستان رونق یافته است. چند روز پیش شرکت مخابرات و تکنولوژی قراردادی با یک شرکت امضا کردند که وجود خارجی نداشته است و خوشبختانه در این هفته وزارت معارف هم اقدام کردند که ما از کی ماندنی هستیم و قرارداد چاپ کتاب‌های معارف را با شرکت امضا کرد که اصلا وجود ندارد. پس دوستان محترم، شما لطف نموده ما را تا آخر ویدیو همراهی کنید و برای حمایت از ما ویدیو را لایک و با دوستانتان شریک کنید. در ضمن اگر عضو کانال ما نیستید لطف نموده صفحه ما را سابسکرایب، زنگوله را بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر شوید. در این ویدیو روی دو قرارداد خیالی پرداخته ایم. اول، وزارت معارف. مقام‌های وزارت معارف میگویند که قرار است در سال آینده بیش از 49 میلیون جلد کتاب درسی چاپ کنند و به دسترس دانش آموزان قرار دهند. از این میان تا حالا قرارداد چاپ و توزیع 14 میلیون کتاب به ارزش 5.5 میلیون افغانی با دو شرکت و چاپخانه داخلی امضا شده است. قرار است بیش از 12 میلیون آن را چاپخانه خصوصی بهیر و نزدیک به 2 میلیون آن را شرکت چاپ خصوصی سعادت چاپ کنند. اما روزنامه اطلاعات روز دریافته که شرکت چاپ خصوصی سعادت یکی از طرفهای قرارداد چاپخانه ندارد. محمد میرویس بلخی سرپرست وزارت معارف در روز امضای قرارداد 18 جدی گفت که قرار است قرارداد چاپ و توزیع 37 میلیون جلد کتاب دیگر نیز در آینده نزدیک به چاپخانه بهیر امضا شود. سرور سعادت مدیر مسئول شرکت چاپ سعادت نیز تاکید کرد که تا در زمان تعیین شده یعنی 4 ماه دیگر این مقدار کتاب را یعنی 1.8 میلیون جلد با کیفیت خوب چاپ و تسلیم کند. ارزش این قرارداد 171 میلیون افغانی است. بر اساس فهرست وزارت اطلاعات و فرهنگ 246 چاپخانه و بر پایه فهرست وزارت صنعت و تجارت 129 چاپخانه و شرکت چاپ فعال در کشور مجوز فعالیت دارد. اما در این فهرست ها که در اختیار روزنامه اطلاعات روز قرار دارد چاپخانه یا شرکت چاپی به نام سرور سعادت وجود ندارد. اما قرارداد 171 میلیونی وزارت معارف با ناشری که چاپخانه ندارد چگونه ممکن است؟ در روز امضای قرارداد وزارت معارف با این شرکت رسانه ها گزارش دادند که این قرارداد با یک چاپخانه داخلی صورت گرفته است. خبرهای نشر شده در مورد امضای این قرارداد که گویا با یک چاپخانه داخلی صورت گرفته حالا مدیر مسئول چاپخانه صنعتی سعادت را نگران کرده است. چاپخانه صنعتی سعادت هم از وزارت تجارت و صنعت و هم از وزارت اطلاعات و فرهنگ مجوز فعالیت دارد. محمد رؤوف سعادت مدیر مسئول این چاپخانه به اطلاعات روز میگوید از چندین روز به این سو از مردم و مراجع مختلف پیام دریافت میکند که گویا اخیرا این قرارداد با او صورت گرفته است، اما چنین نیست. این قرارداد با شرکتی صورت گرفته است که چاپخانه ندارد. محمد رؤوف سعادت میگوید این مسئله نگرانش کرده و برای رفع نگرانیش به وزارت صنعت و تجارت مراجعه کرده است تا در دفاع از حق مالکیت فکری و تجاریش شکایت درج کند. از اداره مسئول پرسیدم، گفتند که به جز چاپخانه ما کسی دیگری به این نام جواز چاپخانه نگرفته است. خالد دانش رئیس انجمن چاپخانه داران افغانستان با اشاره به چالش کمبود کار در برابر صنعت چاپ در افغانستان میگوید شک دارد این که تمام کار این قرارداد در داخل کشور انجام شود، زیرا به گفته وی شرکت چاپ سرور سعادت یک شرکت لوجستیکی است که چاپخانه ندارد بلکه با برخی از چاپخانه های دیگر قرارداد دارد. آقای دانش میگوید این شرکت نمیتواند از عهده چاپ میلیون ها جلد کتاب در مدت 4 ماه برآید. به باور آقای دانش کار چاپ بخشه های از این چنین قراردادها از سوی شرکت سعادت در بیرون از کشور انجام می شود. یعنی این شرکت خیالی دروغ گفته است، زیرا این شرکت چاپخانه ندارد بلکه یک شرکت لوجستیکی است. دوم، وزارت مخابرات قرارداد 11 میلیون دلاری یادتان هست؟ ماجرای فساد 11 میلیون دلاری پیش چشمان رئیس جمهور غنی و چند مقام ارشد حکومتی افغانستان اکنون زوایای تازه‌ای پیدا کرده است.
در تازه ترین تحقیقات در فضای اینترنتی و مجازی به وبسایت سکرتریات ایالات متحده آمریکا برخوردیم که نشان می‌دهد شرکت بوستوس گروپ به تاریخ 19/11/2012 الی 30/11/2013 به مدت 1 سال جواز فعالیت گرفته است، اما از آن به بعد جواز را تمدید نکرده است. پروژه سیستم جمع‌آوری محصول خدمات مخابراتی ریال تایم پس از 3 سال تأخیر به تاریخ 9 یهودی 1397 بین وزارت مخابرات و شرکت بوستوس گروپ به ارزش 11 میلیون دلار آمریکایی امضا گردید. در پی امضای این قرارداد سوالها و انتقادهای جدی از طرف شهروندان افغانستان مطرح شد و قرارداد این پروژه را تحت تاثیر قرار داد. آیا شرکتی بوستوس گروپ آمریکایی است؟ این شرکت 1 روز بعد از قرارداد با وزارت مخابرات به تاریخ 1/3/2019 کاملا یک جواز جدید میگیرد. از آنجایی که شماره جوازها با هم فرق دارند، میتوان گفت که این شرکت 1 روز هم تجربه کاری ندارد. حتی 1 روز از تجربه کاری از زمان قرارداد با وزارت مخابرات قرضدار است. بنابراین وزارت مخابرات با یک شرکت خیالی قرارداد کرده است. یکی از شرایط اولیه برای اشتراک در داوطلبی پروژه های دولتی داشتن جواز فعالیت می باشد، اما چنانچه مشاهده می شود شرکت بوستوس گروپ تا روز عقد قرارداد سیستم جمع‌آوری محصول خدمات مخابراتی فاقد جواز بوده است. اگر هم جواز داشته است به دلیل عدم تمدید آن فاقد اعتبار است. اما اینکه چگونه اداره تدارکات ملی و وزارت مخابرات به یک شرکت فاقد جواز پروژه مهم را واگذار کرده است، پرسش است که این دو اداره به شهروندان کشور پاسخ دهد. شرکت بوستوس گروپ در وبسایت خود ذکر کرده است که در بخش تکنولوژی معلوماتی نیز فعالیت می کند، اما وبسایت این شرکت را یک شرکت افغانی به نام حقمل در سال 2016 در کابل طراحی و میزبانی کرده است. وبسایت شرکت بوستوس گروپ ساده و ابتدایی طراحی شده که تنها 1 صفحه دارد. در بخش جستجوی آن با مواردی همچون دختران مدل و سایر معلومات غیر مرتبط برمیخوریم. این نشان میدهد وبسایت شرکت بوستوس گروپ از یک تمپلیت آماده طراحی شده و کوچکترین تغییراتی هم در آن وارد نشده است که این مورد ادعای این شرکت را که در بخش تکنولوژی معلوماتی فعالیت دارد به صورت جدی زیر سوال میبرد. بنابراین در اخیر باید اضافه کرد که قرارداد خیالی و مکتب خیالی، معلم خیالی، پلیس خیالی و خیلی خیالی های دیگر در افغانستان ممکن است، زیرا در این سرزمین داشتن روابط بر ضوابط حاکم است. چند ماه قبل وزیر پیشین مخابرات را به اتهام فساد در دادگاه علنی پرونده ایشان را باز کردند و هیچ مدرکی نتوانست پیدا کند تا ایشان را محاکمه کند. اما جناب وزیر از احتمال یک فساد بسیار گسترده در قرارداد تازه وزارت مخابرات خبر می‌دهد. عبدالرازق وحیدی میگوید که شرکت آمریکایی بوستوس که وزارت مخابرات با آن قرارداد سیستم مخابراتی ریال تایم با ارزش 11 میلیون دلار شده است اصلا وجود ندارد. وی در فیسبوکش نوشته است پس از 3 سال تأخیر روز گذشته وزارت مخابرات بالاخره قرارداد سیستم جنجالی ریال تایم را با شرکت آمریکایی بوستوس که گفته می شود تجربه کاری 6 ساله در زمینه مخابرات و تکنولوژی معلوماتی دارد به ارزش 11 میلیون دلار امضا کرد. آقای وحیدی نوشته است که بدون نیاز به پرداخت 11 میلیون دلار به شرکت آمریکایی متخصصان جوان افغانستان این پروژه را با 2 میلیون دلار انجام داده می توانند. اما شما چی فکر میکنید؟ از آنجایی که دانشگاه و تحصیل در افغانستان سهمیه بندی شده است، فردا این کشور به کجاها خواهد رفت؟ چه دکتر و انجینیری خواهیم داشت؟ لطفا نظریاتتان را با ما شریک سازین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.